اولین شناسنامه بشهروندی روسیه را در تاریخ در شهر مسکو به یک مرد زاده تاجیکستان دادند. این شناسنامه رنگش سبز به یعقوب جان حکیم جانوف نامزاده دوشنبه که به سبب نداشتن یگان سند 2 سال در بازداشتگاه سخر و بسر برد داده شد. خبرگزاری ریا نووستی با تکیه به عضو کمیسیون جمعیتی و شورای حقوق انسان شهر مسکو ایوا میرکاچووا خبر داد که یعقوب جان حکیم جانوف 53 سال دارد و از بس که شهروندی یگان کشور را نداشت او را به یگان جای اخراج کردن نمیتوانستند. 2 سال پیش وقتی که پلیس او را دستگیر کرد شخصیتش را معاین کردن نتوانستند و از این رو حکیم جانوف را به بازداشتگاه سخارو آوردند. او در اینجا نه در کامرا بلکه در یک حجره علیحده نگاه داشته میشد. حکیم جانوف برای کمک به حامیان حقوق مراجعت کرده گفته است در شهر دوشنبه به دنیا آمده همگی 5 سال داشت که همراه اویلش به استرخان کوچید. او یگان بار به مکتب نرفته است و هنوز در سن نورسی به زندان افتاده است و با همین زندگیش دیگر زیر و زبر شده است. سال 2021 پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین قانونی را امضا کرد که دادن پاسپورت موقت به نفران بدون شهروندی اجازت میدهد. این شناسنامه های سبز برای 10 سال و به آنها داده می شود که به یگان سند در روسیه در ماندند و جای برای رفتن ندارند. این قانون از 24 آگوست سال 2021 به اجرا درآمد. بنا به حسابها در حال حاضر در قلمرو روسیه بیش از 5000 نفری که یگان سند و شهروندی یگان کشور را ندارند زندگی میکنند.